حالا بریم سراغ لاراول و داینامیک کردن پروژه. خب ما فرض میکنم همه شما اینها رو میدونید و میریم سراغ ریسورس توی قسمت ویدیو و یه قسمتی داریم به نام ولکام عوض میکنم اسمش رو و ریفکتورش میکنم ایشون بشه ایندکس من شد و ریفکتورش هم میکنم توی تمام صفحات. خب دیگه کنترل کامپلت پاک و الان در واقع شما بهتون لاراول یه رفرش بزنی داره میگه من ولکام نمیشناسم، راست میگه و میرید توی کجا؟ توی روت میرید توی روتس و ایشون میشه ایندکس. حالا فعلا خودی کار دارمش کنترلیو میزنید هیچی نیست. چیکار باید بکنم؟ هیچی. پروژت رو اینجا پروژت رو این بود؟ نه اینه. کل پروژت رو باید انتقال بدی. یه روش کلیک میکنه یه کنترل یو. ببینید چندین حالت میشه. من بهترین حالت رو بهتون در واقع بررسی میکنم. یه حالت رو یاد بگیرید ولی چندین حالت میتونید این کار رو انجام بدید. میام اینجا کنترل وی رو خواهم زد. کامپلت اطلاعات اومد اینجا قرار گرفت. خب حالا اگر بیاید شما و اینجا رفرش بکنید یه سری اطلاعات خواهید دید که افتضاح‌ترین حالت ممکن است. کنترل یو رو میزنید. خب حق داره. چرا؟ چون هنوز در واقع CSS و JS و عکس ها هیچ کدوم اضافه نشدن. شما باید بیاید درستش بکنید. ببینید دقیقاً بخواید منتقل بکنید توی در واقع لاراول، میگم دو قسمت اگه فرض بکنید طراحی وبسایت داره، قسمت فرونت داره و قسمت در واقع بک‌اند. این بک‌اند شما میاد اینجا و شروع میکنید در واقع کارتون رو انجام دادن. میاد اولین کاری که میکنید یه صفحه درست میکنید. خب ممکن چندین صفحه داشته باشه، چندین صفحه درست میکنید. میتونید توی فولدر قرار بدید. حالا اینا رو همه رو دستتون بازه. من حالا فعلا یک صفحه‌ای دارم درست میکنم. حالا میتونید اینا رو هم جابجا بکنیم. بهتون میگم به چه صورت هستش. خب میام کل در واقع منابعم رو ریسورسم رو کپی میگیرم و میرم توی پابلیک و توی این قسمت یه کنترل پیستی رو یا وی رو خواهم زد. میام اینجا منتظر میشم تا پیست بکنه ایشون و پیست که کرد میام شروع میکنم مسیرها رو درست حسابی قرار دادم. میبندم اینها رو، برای من به درد من نخواهد خورد. بوت استرپ رو من دارم. CSS در واقع میتونستیم از app.css هم استفاده بکنیم. من هر جفتش قابل قبوله. ببینید میتونید از بوت استرپ استفاده بکنید که اینجا JS ایناش هستش. میتونید در واقع JSش رو از اینجا استفاده بکنید. من میتونم در واقع از CSS استفاده نکنم اینجا. چرا؟ چون اینجا توی CSS که اینجا ببینید بیو هم هست. بیو هم در واقع توش تلفیقه. من بوت استرپ مین رو در واقع از همون assets خود در واقع لاراول استفاده میکنم. یا میگم که شما بیا برو CSS و .app.css. خب کپی پیست هم بگیریم وقت همون گرفته نشه. اینجا کاستو هم من دارم. ایشون میشد یه قبلش بوت استرپ. یا اینکه ببینید سختتونه نمیتونید حفظ بکنید، کلیک راست بکنید کپی پس ریلیتیو بزنید. اینا رو همه رو اینجوری بگیر و پیستش کن منهای پابلیک، چون اسید در واقع اشاره میکنه به خود پابلیک. اسلایدر استایلز. خب بذار ببینم ما تو اسلایدریم، خودش تو پابلیکه. خب این کامپلت اسید رو میزنم و کامپلت خودش رو قرار میدم. اینم که برای لایت باکس رو کلن میام
asset و این رو هم اینجا قرار میدم. این اوکیه. بریم عکس ها رو درست بکنیم یه اسلایدر با همین راحتی. میاد به خدا بلدید همتون، من خیالم راحتی که بلدید، ولی خب من یه دفعه انجام میدم که قشنگ تو ذهنتون قرار بگیره. میاد اینجا و میگه که ایمیجز. خب ما توی ایمیجز که نیستیم که، خب اینا هم شما هنوز داینامیک نکردید، فعلا برای کارت مجبوری که به این صورت در واقع بیای انجام بدی. ما وگرنه بعدا اصلا فولدر ایمیجز درست میکنیم، داخلش اسلایدر درست میکنیم، همین کارو خواهیم کرد، ولی فعلا این دموه، کار دموی من هستش توی لاراول. و میام اینجا و ببخشید کنترل ایکس و asset رو بمیشه قرار میدم و اینجا دیگه عکس ندارم و اینجا دارم همه رو هم تو href کنترل ایکس رو و یه کنترل آلت، من یه کنترل آلت ال بزنم، خیلی همچین به هم ریخته است، چرا استراکش اینجاست، بزن حالا درستش کنم و بخشید asset و این شکل. چرا استراک اینجاست؟ عجیب بود همچین نامرتب اومده این سمت. یک کنترل آلت ال من بگیرم، نه انگار خودش سیستمش این شکلی در آورده، ولش کن زیاد بهش توجه نکنید، خودشون خود در واقع خود نرم افزار این شکلی داره باش برخورد میکنه، من خودم اومدم مرتبش بکنم. خب این هم این شکل همه رو به همین شکل در واقع پیاده میکنید، کنترل ایکس و asset و ایشون. خب خیلی راحته، این دیگه زیاد سخت نیست. این رو به این صورت در نظر بگیرید تو تمام پروژه ها به همین شکله، یعنی شما در واقع باید بیاید به این صورت شروع کنید کارتون رو انجام دادن. حالا به این شکلی هم همینطور، فقط مکافات بزرگ رو میگه که توی 12 تا هستش اگه اشتباه نکنم و این خیلی اذیت خواهد کرد. پیاده سازش میام اینجا، اینا رو هم همینطور این هم به این شکل و این هم به این شکل، این هم به این شکل میاید و asset به این شکل. این کار ساده هستش. اینها رو فقط حواستون باید باشه که اشاره بکنید به در واقع اون مسیر، یعنی توی پابلیک، یعنی توی پابلیک فایل ها رو قرار بدید، لطفا نرید توی فایل دیگه قرار بدید و بیاید بگید که ما زدیم و کار نکرد، به خاطر اینکه فایلات رو توی در واقع خود مقدار پابلیک قرار ندید. خب این هم کنترل ایکس و asset رو این هم به این شکل، این هم به این شکل و asset رو این هم به این شکل. اونجا تمام شده باشه، نشده هنوز. این رو هم به این شکل قرار میدیم و این هم به این شکل قرار میدیم. این هم به این شکل قرار میدیم. خب کنترل ایکس و asset رو و asset رو این هم به این شکل تمام نمیشه، فکر کنم دیگه آخرش میشه انشاءالله. و این هم به این شکل، نه اینجا با ایشالله گفتن و تمام نخواهد شد. خب حالا به هر حال دیگه انجام میدید تا دست رو بار بیفتید. خب حالا تکرار تمرین به هر حال برای شما که اولش هستید خوب. برنامه ما هم خیلی دیگه
زیاد داره میشه. میاید و این هم به این صورت و این هم به این صورت در واقع به این شکل هستش. و در انتها کانتکت آسه که هیچی و خب جاوا اسکریپت اینا خیلی مهمه، حواستون باشه. میتونید به جای بوت استرپ جی کوئری مینی که دارید استفاده میکنید و پاپر و بوت استرپ فکر میکنم هر ستاش تو app.js هست، یعنی نیاز نیست. من این رو کامنت میکنم، اگر نبود اضافهش میکنم. رانجه که آدمه در واقع خود اپ میومد همه رو ساپورت میکرد و میایم اینجا با asset و مقدار js.app.js رو قرار میدیم. اینها دیگه توی اپ نیستن، اینا رو باید شما لطف بکنید و قرار بدید. اینها هم همینطور، این رو هم همینطور و این رو هم همینطور. نشد. خب میام و اینجا و رفرش میکنم ببینم خروجی چی در اومد. بارکلا، عالی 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 و عالی. کنترل یو، فکر میکنم بله اوکی، مشکل نداره. و اینجا app.js بله همه رو داره. این خیلی خوبه که اینجوری همه رو داره برای ما و مشکلی نخواهدش. تست ریزم میگیرم. بله اینجا یه اسکرول بد خورده، برای چه؟ بریم ببینیم چرا این شکلی شده. البته مهم نیست چون من اصلا چیز ننوشتم، در واقع ریسپانسیو ننوشتم. آها به خاطر این 500 هاست. آره ولش کن، ما که ریسپانسیو ننوشتیم، ولش کن نیست. و به این شکل سایت شما در برداری است.